یه آماری اخیراً اعلام شد که در مورد تلفات سرویس کردن کولر در ایران، این واقعیه ها، هر سال تابستان حدود 150,000 سقوط از ارتفاع و 450,000 مورد برق گرفتگی در هنگام سرویس کولر داریم. دست از سرویس کردن کولرها بردارید لطفاً. سرویس کردن کار ما نیست. ما آفریده شدیم برای سرویس شدن.